تو این سوال یه لوله آبی داده شده. این لوله آبی که یه عضوی بهش متصله که به این عضو 2 تا نیروی 9 و 3 کیلونیوتنی وارد میشه و قطر خارجی لوله 72 میلیمتر و ضخامت لوله 5 میلیمتر هست. صورت سوال میگه که تنش‌های اصلی روی المان H رو و همچنین جهت مربوط به تنش‌های اصلی رو برای المان H به دست بیارید. خب برای اینکه المان H رو اول استخراج بکنیم میایم و لوله رو از این مقطعی که المان H اونجا هست برش میزنیم و سطح مقطع رو که لبه المان H هست مشاهده میکنیم. اگر من برش بزنم این سطح مقطع رو، پس ما یک لوله داریم که انتها هم به دیوار متصل شده. محورهای مختصات رو هم روی لوله ترسیم بکنیم. این محور X، Y و Z رو برای لوله مشخص میکنم. این محور X، این محور Y و محور Z. اینجا هم لوله هست دیگه. این لوله المان H هم روی این نقطه این انتهایی اینجا قرار داره، در منتهی علیه سمت راست المان H اینجاست. خب برای این لوله میایم و تمام نیروها و گشتاورها رو منتقل میکنیم به سطح مقطع شکل، به مرکز سطح شکل. خب نیروی 9 و نیروی 3 رو داریم. اگر که نیروی 9 و نیروی 3 رو هر دوتا رو منتقل کنیم به مرکز سطح، 9 تا رو به پایین، 3 تا رو به بالا، پس یک نیروی 6 کیلونیوتنی رو به پایین خواهیم داشت روی این سطح مقطع. پس یه نیروی P1 داریم به مقدار، اینجا یادداشت کنیم، P1 به مقدار 6 کیلونیوتن. مقدار نیروی P1. دیگه چی داریم؟ اگر که نیروی 9 رو و نیروی 3 رو منتقل بکنم به مرکز این لوله، نیروی 9 از این سمت و نیروی 3 از این سمت، یک گشتاور پیچشی به لوله وارد میکنه. پس ما یک گشتاور داریم که به این سمت، به سمت منفی Z هست، به این شکل. اسم گشتاور رو میگذارم مقدار M1 و M1 مقدارش به این شکل به دست میاد. M1 هست 9 ضرب بازو که 120 میلیمتر هست، 120 میلیمتر به اضافه 3 ضرب بازوش که 120 میلیمتر هست و مقدار M1 میشه 1440 نیوتن متر. این مقدار M1. حالا نیروی 9 و نیروی 3 که به مرکز لوله منتقل شد به این وسط، در اصل همدیگه رو خنثی میکنن، یه نیروی 6 تایی رو به پایین ایجاد میکنن دیگه. این نیروی 9 و نیروی 3 وقتی منتقل شدن به مرکز، اولا پیچش M1 رو ایجاد کردن، ثانیا نیروی 6 منتقل شده، نیروی 6 ایجاد میشه که این نیروی 6 به خود این مرکز سطح قرار منتقل بشه. پس نیروی P1 6 اینجا هست. حالا خود نیروی 6 رو وقتی من بخوام به این سطح مقطع منتقل کنم، یک گشتاور حول محور X هم ایجاد میکنه. پس من یک گشتاور حول محور X خواهم داشت به این شکل که این هم دورانش. اسم این گشتاور رو میذارم M2 و M2 مقدارش میشه چی؟ میشه 6 ضرب فاصله که 150 میلیمتر هست. 6 ضرب 150 میشه 900 نیوتن متر. این هم مقدار M2. خب حالا بریم المان H رو استخراج بکنیم. المان H روی این سطح مقطع تحت تاثیر 3 تا عامل هست: عامل M1، عامل P1 و عامل M2. قبل از اینکه بریم سراغ المان H و استخراجش، ضوابط مربوط به هندسه این قطعه رو، این سطح مقطع رو مشخص بکنم. برای این سطح مقطع قطر خارجی رو داریم 72 میلیمتر. قطر داخلی چون ضخامت رو داده 5، پس قطر داخلی میشه 62 میلیمتر. مساحت رو اگر حساب بکنیم A میشه P4 قطر خارجی به توان 2 منهای قطر داخلی به توان 2 ضرب در 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل به متر بشه میشه 1.052 ضرب در 10 به توان
ضرب در 10 به توان منهای 3 متر به توان 2. این مساحت میله. اگر مومنت نیرسی رو بخوایم حساب کنیم آی میشه 1/64 پی ضرب در قطر خارجی به توان 4 منهای قطر داخلی به توان 4. 10 به توان منهای 12 هم برای تبدیل به متر میذاریم و میشه ممیز 594 ضرب در 10 به توان منهای 6. جی رو اگر بخوایم حساب بکنیم میشه 2 برابر آی برای سطح مقطع لوله یا میله، میشه 1/188 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. کیو رو هم اگر بخوام حساب کنم برای یک نیم دایره اگر کیو رو بخوام حساب بکنم مقدار کیو میشه 2/3 آر آوت به توان 3 منهای آر آی به توان 3. این رو توی ویدیوهای قبلی هم اثباتش و مقدارش رو نشون دادیم. پس کیو میشه 2/3 72 به توان 3 منهای 62 به توان 72 قطر هست، نصفش رو بایستی بذاریم 36 به توان 3 منهای نصف 62 میشه 31 به توان 3 ضرب در 10 به توان منهای 9 برای اینکه تبدیل به متر بشه. پس مقدار Q هم که تو رابطه تau مساوی با VQ به IT قراره ازش استفاده بکنیم میشه 11/24 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 3. خب حالا بریم سراغ تجزیه تحلیل المان H روی گشتاور M2 قرار داره. پس گشتاور M2 با المان H هیچ کاری انجام نمیده و هیچ تأثیری روش نداره. اما نیروی P1 باعث برش لبه المان H میشه و گشتاور M1 هم باعث پیچش هست که اون هم باعث برش لبه المان H میشه. پس من اگر المان H رو ترسیم بکنم روی المان H ما برشی داریم یا تاو داریم که مقدار تاو از رابطه جمع دوتا تأثیر مربوط به P1 و M1 به دست میاد. یعنی تاو میشه VQ به IT به خاطر بارگذاری ارزی یا نیروی P1 و به اضافه با TC جم به خاطر گشتاور M1. خب میتونیم این مقدار رو جایگذاری کنیم. V نیروی برشی هست، نیرو رو داریم 6 کیلو نیوتن 6. Q رو به دست آوردیم 11/24 ضرب در 10 توان منهای 6. I رو داریم ممیز 594 ضرب در 10 به توان منهای 6. ضخامت لوله هم بوده 5 میلیمتر، دو تا 5 تا چون از دو تا سطح مقطع برش داریم پس ضرب در 10 میلیمتر. این میشه VQ به IT به اضافه خب T گشتاور M1. مقدار گشتاور M1 رو داریم 1440 ضرب در C شعاع میله شعاع بیرونی 36 میلیمتر تقسیم بر J 1/188 ضرب در 10 به توان منهای 6 و این رو حساب بکنیم مقدار تنش میشه 55 مگاپاسکال. خب پس ما المانش رو به این شکل داریم که یک تنش 55 مگاپاسکالی روش وارد میشه. خب اگر المان دایره مر رو ترسیم بکنیم این المانی که به این شکل که مقدار 55 مگاپاسکال اینجا هست. خب سیگمای آ چقدر میشه؟ سیگمای آ سیگمای ماکس اون هم میشه 5 مگاپاسکال. سیگمای مینیمش که سمت چپ قرار میگیره سیگمای بی اون هم میشه 55 مگاپاسکال. تاو ماکس چقدر هست؟ تاو ماکس هم برابر 55 مگاپاسکال هست و زوایای تتای آ این خط بایستی از این سمت به اندازه 90 درجه بره، نصفش میشه 45 درجه. پس 45 درجه اگر حرکت بکنه سیگمای ماکس رو ایجاد میکنه و معکوسش به همین ترتیب 90 درجه بره که نصفش میشه باید 45 درجه یا منهای 45 درجه مقدار تتای بی رو ایجاد. پس اعتراض و تنش ها و زوایای مربوط به ایجاد تنش های عمودی و برشی به دست اومد.